به نام خدای نور. توی یک جنگل دور، نه شلوغ نه سوت و کور، در کنار هم بودن حیوانای جور و جور. روباه و شیر و پلنگ، جغد و طاووس قشنگ، زرافه خفاش و موش، خرگوشای بازیگوش، مار و میمون و عقاب، ماهی‌های توی آب. هر روزی یه قصه داشت جنگل قشنگ ما، پس میذاریم اسمشو جنگل پرماجرا. اگه گفتین قصه اولی مالکیه، بذارید خودم میگم خرگوش عینکیه. کی دیده که تا حالا خرگوش عینک بزنه؟ این سوال شماها جوابش پیش منه. بچه خرگوش زرنگ خندون و خوشحال و شاد، خیلی خوبه ها ولی از هویج بدش میاد. مامان مهربونش روی میز صبحونه آب هویج میذاش براش تا نگیره بهونه. که هویج سفته واسش، که مربا شیرینه، آب هویجو بخوره تا چشاش خوب ببینه. چی بگم های بچه ها؟ خرگوش شیطون بلا آب هویجا رو میریخت توی گلدون گلا. یه روزایی هم اگه خبر از گلدون نبود، داد میزد دیرم شده، من میرم مدرسه زود. پشت هم اومد و رفت روزها و هفته ها. فصل پاییز اومده وسط جنگل ما، جنگلی که تنشه لباس قرمز و زرد. خرگوشی سر به هوا داشت فقط قدم میزد. یهویی افتاد توی چاله عمیق و تنگ، عینکش شکسته بود، خورده بود توی یه سنگ. هی میگفت کمک کنید، هی با گریه داد میزد. با این که خوب نمیدید یه طنابی پیدا کرد، دستشو محکم گرفت تا ازش بالا بره. یکی فریاد کشید چی شده؟ چه خبره؟ گفت من خرگوشم، با صدای لرزونش، دست و پای زخمی و گوشای آویزونش. طنابی که اون میدید حرف میزد، تکون میخورد، چون یه مار بود که واسه بچه هاش غذا میبرد. وقتی مار مهربون عینک خرگوشو دید، گفت دم من رو بگیر، از تنم بالا برو، من باید زودتر برم، پس تو هم حالا برو. خرگوشی تند و سریع با تشکر زیاد رفت از چاله بیرون با لبی خندون و شاد. وقتی که رسید خونه، بعد گفتن سلام به مامانش گفت مامان فقط آب هویج میخوام.